کبک‌ها از جمله پرندگان غیر مهاجر به اندازه متوسط هستند که معمولاً روی زمین زندگی می‌کنند و دارای توزیع گسترده بومی در سراسر کره زمین است. از جمله اروپا، آسیا و بخش‌های از آفریقا هستند. کبکیان یک زیرتیره از تیره قرقاولان یعنی از قرقاول، بلدرچین و غیره طبقه بندی می شوند. کبک‌ها روی زمین لانه می سازند و رژیم غذایی متشکل از دانه‌ها، انگورها و حشرات دارند. اگرچه انواع مختلف از این پرندگان وجود دارد، ولی محققان از تیرپردکس به عنوان کبک‌های واقعی یاد می کنند. و حالا نیز در این کوچه دنبال پرنده به نام کبک آمدیم. در افغانستان از کبک به عنوان پرنده زینتی و بعضاً به خاطر جنگ اندازی در کشور نگهداری می کنند. کبک یک مسئله شوق است. هر کس همین شوق بزکشی را داره، بودن بازی را داره، مثلا دوری از روی سگ بازی را داره. هر کس هر شوق کپای مختلف داره. نه شوق است در خانه نگاه کنی اینمی کبک است. تاویز، تومار این چیزا کار نمیکنه، چیز سچه است. فهمیدی؟ دیگه یه انانات است از قبلا 200 سال پیش هم دمی ماندگی است. یعنی مردم هم که نگاه میکنن میبره در خانهش به خواندنش، به ساتریش یا به حساب همی تاویز، تومار این گپا، این سمت شمار دیگه کلش پر است در مخانهش. هر کس که بیری یک تا دو تا در خانهش هست. داشتگی می داشته باشه، نداشتگی یک چیز دیگر شوق میکنه. کوکا والا دیگه نمی چند قسم کوک سیام کلش علایده ناما داره. این یا فارمیستن برای جنگ مردم نگاه میکنه و یک ذره قیمت هم داره، ارزان هم است، هر قسم بی داره نگاه. ناماشون از کراز است، پاوکم است، مثال فارمی خالص است، اوریجنال است. دیگه یعنی هر قسم است دیگه، یا نام داره، هر کدامش ناماش است. اینمی کراز چاپدار است. کوکر از کندال میاریم، از دانه گوری میاریم، از این اطرافا میاریم. تاپسر از کراز از مستکه از یک رقم دیگه میگن او از چند رقم است، وطنی است، ایرانی است، چند رقم کوک است. کبک یا عامیانه‌تر بگویم کوک همچنان به خاطر رفع تعویض و یا تومار در اکثر خانه ها نگهداری می شود. شماری از وطنداران میگویند اکثر مردم به خاطر اینکه تعویض بالای آنها اثر نکند کوک‌ها را در خانه خود نگهداری می کنند. این شوقی میخرند، شوقی ها یگان تا به تعویض میخرند، میبرن خانه تعویض با کار نمیکنند، وطنیشه، فرمیش نه وطنیش. اینمی که به یگان تا مردم میخرند بازی میگن ببر تعویض کوک سوچه است، ببر در خانه نگاه کن تعویض کار نمیکنند. یکی از دکانداران که باشنده اصلی لوگر است و مدت 13 سال می شود در کوچه کاه فروشی دکان کوک فروشی را دارد، حرفهای واقعا شیرین در مورد نگهداری و نسلگیری کوک ها می گوید. نسلگیری های از یاد مای سور و جوزا و اینمی وقتا دیگه چوچایشون برمیاد. از مای عمل جاره میشن تا سور و جوزا را یک کنیم ماه یا چوچای خورد می باشن، باز دیگه دنی وقتا دیگه با 6 ماه و 5 ماه میشن. اصل دمی وقت جوزان یا وقت چوچه‌گیری شد. نسلگیری هم میکنیم، ما از امی چوچه‌گیری میکنیم، از امی بیادر پرورش میتیم، فارم از کلانش میکنیم، باز میاریم به بازار و فروش میرسونیم میشه. در حکومت قبل معمولاً برای نبرد میان کوک‌ها جاهای خاصی بود.
و اکثر وطنداران و شوقیان کوک در کوچه کاه فروشی و بعضاً در غرب کابل کوک جنگی می کردند و با ایجاد حکومت جدید یک سلسله محدودیت‌های بالای این بازار گذاشته شده است. معمولاً جنگ میان کوک‌ها تا 2 ساعت و یا کمتر از آن تا 1 ساعت طول می کشد و اکثر باشندگان کابل و کوکبازان پول‌های هنگفتی را بالای آن پرندگان شرط می‌بندند. پارتو برابر تلاقا بزنه پارتو برابر ما بسیتا شده 5 ساعت دیگه من بسیتایی ببینیم تا کی میگیرن آره 5 ساعت دیگه من بسیتایی میگیرم شد شده 5 ساعت دیگه من بسیتا نه بسیتا ببینیم تا ما میتونیم شده 5 ساعت دیگه من بسیتا بسیتا 5 ساعت موجی بدن چند میگم؟ بگی دو پارسال کلام شما بعدی تا کی نده 2000 یک 500 بسیتایی مستری سای بسیتا مستری جان یک 500 بسیتا والا بابا یک اسکال اومد زمان اسکال اومد من زنگ دادم اکی مدیری مستری اکی مدیری بیا در زاده مرا حساب شتاسیه کردی؟ خدا خیر بتیه تا من مداد دارم کسی نه با ما معلوم است زنگ دادم برای اگر مستری نمیشنه بدون بر تمام مانا خدا خیر بتیه پیسه
میگه به 2 تا به 3 تا اندو گپای چه رقم به 2 تا؟ به 2 تا مثال از 2000 باشد از من میگه 4000 باشه میگه 8000 اگه 50 باشه میگه 1 لک تا چه قدر از قیمتش تا چه قیمت تا 10 لک میدنه 5 لک میدنه خرید دیگه یا دیگه کدامش که خوب جنگ کنه و نموش مردم اگر جنگ کنه میگیرن وقت جنگ کلان باشه قوی باشه و نموش فروشش زیاد است قیمتشون بالاست کجا یار جنگ میندازن چه وقت روزشه والا دیگه اول بهار دیگه بعض جاها دم هر کس در ولسوالی و منطقه و در علاقه خود جنگ میندازن دیگه ساعت خود تیر میکنن یک مصروفیت است دیگه حالا دیگه جنگ و مقدر زیاد مردم نمیندازه و خیلیا شوقی نگاه میکنه خیلیا برای مطب نمایش کلان استن خیلیا برای میزی خواندنش خوش دارن دیگه نمی مردم زیاد خرید مکه پیش حال یک ذره خریدشون هم کم شده کوک‌ها برای این که مستر باشند و یا اکثرا دوست دارند صداهای آنها را بیشتر بشنوند برای آنها غذاهای خاصی را در نظر میگیرند. یا غذاهای مختلف داره اینی به خاطر چاق شدنش هسته اینه بچه این نواله است از بادام است پسته است خسته است عسل داره آرد نخوت است آرد ماش است اینی به خاطر مستیش است که یگان مستی میکنه این دوای یونانی داره که به خاطر مستیش هست مستی میکنه بازی اینه بیادره این به خاطر مستیش است هیچ گپش یاد دیگه با قدرش نمیمونیم که چی یاد داره مقصد ما قدر شوقی سیلش میکنیم خواندنش ویایشه چی میخوانن؟ این ما چون پق کلم اشپلاک میکنن چه رقم؟ گم سلگو ببینید اشپلاق میکنه؟ تو اگه اشپلاق قضیره میتونی کنه کاکو؟ نه دندانای من نیز اشپلاک کده نمیتونم دندانم برامده نگهداری کوک و نسلگیری از کوک اکثرا در خانه ها صورت می گیرد و اکثر کوک هایی که در کوچه کاه فروشی دیده می شود فارمی هستند و تعداد محدود آنها از کوک های وطنی گفته می شوند.